سلام عزیزان، به وقت مراقبه خوش اومدین. من ستاره هستم با مدیتیشن کودک درون در خدمت شما هستم. یه جای آروم پیدا کن و بشین. یه جایی که سر و صدا از بقیه جاها کمتر باشه. چشماتو ببند و 3 نفس عمیق بکش. تصور کن که توی پارک داری قدم میزنی. آفتاب ملایم روی پوستت میتابه، ولی هوا خنکه و باد بهت میخوره. هیچ کی توی پارک نیست به جز درخت‌ها، باد، هوای خوب. تو قدم میزنی، جلوتر و جلوتر میری. زیر یه درخت بید زیبا، یه صندلی هست، یه نیمکت سبز. به نیمکت نزدیک شو. وقتی به نیمکت نزدیک میشی میبینی که یه بچه رو نیمکت نشسته. از پشت به بچه نزدیک میشی. دستات آروم میذاری رو شونه هاش. بهش سلام کن. اون برمیگرده. اون خودتی، خود 6 سالت. با مهربونی به چشمات نگاه میکنه. شاید ناراحت باشه، شاید غمگین باشه، شاید گریون باشه. کودک درون هر کسی یه جوریه. هر جوری که هست پیشش بشین. سعی کن تو چشاش نگاه کنی. به موهاش دست بزن. به دستاش دست بزن. دستاشو تو دستت بگیر. به چشماش نگاه کن. سعی کن باش حرف بزنی. بهش بگو که چقدر دوستش داری. بهش بگو که چقدر متاسفی که این همه سال تنهاش گذاشتی. بهش بگو که چقدر ارزشمنده. بهش بگو که چقدر مامان بابا دوستش دارن و عاشقشن. بهش بگو که هر وقت که کاری داره میتونه رو تو حساب کنه. تصور کن که یه شونه توی جیبت داری. شونه رو از جیبت در بیار. موهاشو شونه کن. آروم آروم موهاشو شونه کن. سعی کن باش کانکت بشی. موهاشو نوازش کن. دستشو بگیر و سعی کن باهاش توی پارک قدم بزنی. ازش تعریف کن. بهش بگو که چقدر چشمای قشنگی داره. بهش بگو که چقدر قلب بزرگ و مهربونی داره. بهش بگو که چقدر پوست قشنگی داره. بهش بگو که چقدر موهاش قشنگ و لطیفه. باهاش تو پارک راه برو. کم کم به این محوطه بازی نزدیک میشی. برو تو محوطه بازی. سوار تابش کن و تابش بده. همینطور که تابش میدی باهاش حرف بزن. صدای خنده هاشو میشنوی. سعی کن باهاش حرف بزنی. باهاش ارتباط برقرار کن. بهش بگو که دوستش داری و عاشقشی. بهش بگو که اگه هیچ کس تو دنیا نباشه تو رو داره. بهش بگو که چقدر سالمه و چقدر کارا رو خوب انجام داده تو زندگیش. هیچ کارش غلط نیست. بهش بگو هر کاری که میکنه درسته. هر کاری که کردیم درسته و هر کاری که بعدم میکنیم درسته.
بهش بگو ما چقدر ارزشمندیم، ما چقدر عزیزیم، ما چقدر دوست داشتنی هستیم. بهش بگو که خدا چقدر دوستمون داره، او مامان چقدر دوستمون داره، بابا چقدر دوستمون داره. اگه خواهر و برادر داری بهش بگو که چقدر دوستت دارن و اونو چقدر دوست دارن. اگه چیزی میخواد براش بخر، باش تو پارک راه برو. همینجور که میری جلو به یه دکه بستنی فروشی میرسی. اونجا وایسا و براش یه بستنی قیفی بخر. اگه دختری یه بستنی قیفی سفید و صورتی بخر. اگه پسری یه بستنی قیفی سفید و قهوه‌ای بخر. وایسا تا بستنیشو بخوره. بستنی خوردنش نگاه کن. به لذتش نگاه کن. لذتشو زندگی کن. عشقشو زندگی کن، چون اون خودتی. اون کودک درون سرشکسته، تنها و بی پناه توه. اون خودتی که بی پناه اون تو زندگی میکنی. اون خودتی که گاهی بستنی میخوای، گاهی بازی میخوای، گاهی شیطونی میخوای، گاهی فیلم و سریال و کارتون میخوای، چیزایی که بچه میخواد، گاهی لج میکنی. اون تویی. اون تو کسی که لج میکنه تویی. کسی که گریه میکنه اون کودک درونته. کسی که لج میکنه کودک درونته. کسی که بستنی میخواد، بازی میخواد، شیطونی میخواد، کودک درونته. کسی که توجه بیش از حد میخواد، کودک درونته. بهش توجه کن. بهش نگاه کن. به دستاش، به چشماش، به موهاش. روی زمین لیله بکش و باش لیله بازی کن. بذار هر بازی که دلش میخواد یادشه، یه قل دو قل، هر چی، فوتبال، هر بازی که یادشه و دوست داره رو با تو انجام بده. عروسک بازی، هر چی. تصور کن که داری باش عروسک بازی میکنی. تصور کن که باش داری ماشین بازی میکنی. بذار هر خاطره‌ای که از تو داره، از بچگی داره، دوباره زنده بشه. بهش قوت قلب بده و بگو که جاش امنه. بگو قرار نیست اتفاق بدی برامون بیفته. بگو که همه عاشقانه ما رو دوست دارن و همه چی درست میشه. بگو خداوند عاشق ماست و همه چی درست میشه. بگو تو عزیزی، تو برای من، برای مامان، برای بابا، برای همه عزیزی، همه چی درست میشه. بگو تو بهترینی، بهترین ها برات اتفاق میفته. بگو تو با ارزشی و خداوند برات بهترین ها رو میخواد. بگو شاید الان نمیدونی، ولی وقتی بزرگ میشیم کلی اتفاق خوب برامون میفته. کلی خاطره خوب داریم، کلی چیز داریم که بابتش شکرگزار باشیم. وقتی خیالش راحت شد، وقتی دیدی آرومه، محکم بغلش کن. موهاشو بو بکش، بغلش کن، در آغوشش بگیر و انرژی های خوب تو بهش منتقل کن. بذارش رو نیمکت و بلند شو. برو به سمت در پارک. آروم آروم نفس عمیق بکش. بوی پارک، بوی درختا، بوی بهار، بوی زندگی.
بوی کودکی رو استنشاق کن و بده تو ریه‌هات. آروم آروم از در پارک خارج شو. آروم با شمارش من چشماتو باز کن. 1 2 3